درود بچه ها، تو کانال نوالیسم مدرن عرفان شمنیسم کاستان دارو بر اساس آموزه های دونخوان در یک چارچوب فنی معرفتی مورد بررسی قرار دادیم. خب دوستان، تو ویدیوی حاضر قصد دارم چند نمونه از بی‌عملی هایی که در شرایط مختلف آگاهی کارا هستند رو براتون مثال بزنم تا یک کم بهتر با فرایند دستکاری انرژی توسط بی‌عملی آشنا بشید. اینکه چه شکلی بر ارتعاش ما اثر میکنن. سعی میکنم تو ویدیوهای بعدی هم به همین قضیه بپردازم و دیگه مفهوم بی‌عملی تو کانتکست نوالیسم مدرن رو جمع‌بندی کنیم. با ما همراه باشید. بچه‌ها، بعضا اسیر غم و اندوه شدید. حالا به هر ترتیب، هر غم و اندوهی که هست. یکی از بی‌عملی‌های مفید برای رهایی از غم و اندوه چیه؟ قبلا براتون گفتم. شگفت زدگی، شگفتی. تجربه شگفتی از راز و رمزهای کیهان. مثلا تماشای یک ویدیوی عجیب و غریب، یا اصلا گردش در یک طبیعت ناشناخته، یا مطالعه یک کتاب عرفانی و متافیزیکی جدید. شما رو به شگفتی وادار میکنه. باید کاملا جدی این کار رو انجام بدی. جنون ارادیت باید این تیپی باشی. تو از غم و اندوه نجات میده. تو رو میبره تو فاز شگفتی. مثلا چیه فلان. بی‌عملی خشم، خدمتتون عرض کردم، خنده تصنعی و آگاهانه. انرژی تو به جای اینکه به شکل خشم آزاد کنی، با خنده آزاد کن. خنده میتونه اوایل عصبی باشه، اشکال نداره، ولی باید شادی رو خودت خلق کنی. قبلا ما گفتیم اندوه از بی‌کرانگی نشأت میگیره، شادی از مرکز ثقل کالبد انرژی از درون ما میاد. میتونیم از طریق خندیدن در واقع انرژی شادی درست بکنیم. بی‌عملی افسردگی چیه بچه‌ها؟ مشاوره. دیدید دیگه، معمولا انسان‌ها که افسرده میشن اولین کاری که میکنن مراجعه میکنن به روانپزشک، روانشناس. حالا در همه نوع قسمش من گفتم مشاور، از هوش مصنوعی بگیر تا برو مشاوران دیگه‌ای که وجود داره، مشاوره با مرگ، مشاوران غیر ارگانیک، همین مشاوران ارگانیک، متخصصین. از درخت هم شما میتونید مشاوره بگیرید. در همه نوع قسم و گونه‌ای که داره. یا اصلا من خودم از وایس های کلاس خودم مشاوره میگیرم گاهی اوقات. جالبه دیگه، امکان پذیر. همونطور که از هوش مصنوعی میشه مشاوره گرفت، آدم از حرفای خودش هم میتونه مشاوره بگیره. یاد اون داستان افتادم، طرف گفته بود من در کتاب خود خواندم که مثلا فلان. بی‌عملی عشق، حماقت و اشتباه ارادی. مثلا من یادمه که دوران لیسانس مثلا عاشق شده بودم. عاشقم که چی عشقی بود واقعا. طرف شوهر داشت، بچه داشت مثلا. رد می‌کنی. حماقت، اشتباه ارادی یک بی‌عملی بیجا و مناسب هستش برای دور زدن اون احساس کورکورانه. و کاملا جدی باید باشه. دوباره تاکید میکنم این نقشه باید جدی اجرا بشه. حالا بر اساس استعدادی که داشتین تونست از اون منجلاب در بیاین. استعداد در بریم. بی‌عملی عشق رو متوجه نشدم. متوجه باش دیگه. حماقت و اشتباه ارادی یعنی خودت رو درگیر احمق بازی‌های الکی پلکی بکنی. چرا؟ چون ذهنت دائما داره بهت فرمان میده که آقا جان مثلا مورد چقدر خوبه، چقدر زیباست، چقدر دوست دارم باهاش صحبت کنم، دوست دارم که میدونم بغلش کنم، لمسش کنم. اما اقسام این گفتگوهای درونی تو سرت میپیچه دیگه. درسته؟ یه بی‌عملی اینه که خودتو بری درگیر کارهای اشتباه بکنی. اشتباه باید بکنی کلا. احمق بازی باید در بیاری. ترجمه می‌کنی؟ بازیه کلا کمیل و شکاره. حالا نشده احمق بازی در بیارید. مثلا بچه‌ها رو دیدین چه شکلی احمق بازی را میندازن، لوس میکنن خودشونو فرضاً گاهی اوقات. حالا میگه شما نمیخواد خودت واسه کسی لوس بکنه. مثلا جمع بچه‌ها هستی احمق بازی در میاری. تو خونه تنهایی یا جلو خانواده. خلاصه همه اینها باعث میشه که اون قفل گفتگوهای درونی که بر تو چیره شدن شکسته بشه به نوعی ذره ذره. ترجمه می‌کنی؟ یا مثلا کارهای اشتباه انجام میدی. خودتو درگیر جبران اشتباهات میکنی. حالا ادا یا شکلت در آوردن هم یک بخشی از این میشه. و جنون ارادی دیگه. یا مثلا کارهای اشتباه انجام میدادیم بعد درگیر پیامدهای منفی اون میشدیم. گفتیم ای وای حالا بیا اینو درست کن. اون اشتباه رو ارادی به طور کاملا آگاهانه انجام دادیم ما. ولی بعدش درگیر تبعات اون میشیم. همین که درگیر تبعات اون میشیم
چون با قصد نرمش ناپذیرمون خودمون اون کار رو انجام دادیم، این باعث میشه که از اون فاز جنون و عشق موهومی فاصله بگیریم. یعنی انرژی ما رو به جای اینکه در اختیار فرمان ذهنی بیگانه قرار بده که آی اون چقدر خوبه، آی فقط به اون فکر کن، کلا آسمان دهن باز کرده، چه میدونم اون فقط افتاده فلان، دیگه از اون مورد بهتر برای تو وجود نداره. اما اقسام این گفتگوهای درونی به جای اینکه انرژی تو در این مسیر تخلیه بکنی، کانالیزه میکنه به جاهای دیگه. تریکن دیگه، اینا در واقع حقه هستن. چرت و پرت گویی، پرت و پلا، بله میتونه باشه. بعد همین اینها مصادیق همین حماقت و اشتباه ارادی هستن. شما رو میبره توی کانال دیگه. حالا یه نمونه اینطوره: بی‌عملی، زجر و عذاب، نظاره‌گری در کمال بی‌ترحمیه. دلسوزی، وقتی که درگیر دلسوزی شدی. بی‌عملیش ناچیز انگاشتن حیاته، ناچیز دونستن حیات. درگیر وسواس شدی. بی‌عملیش دقت به بی‌عدالتی جهانه. بی‌عدالتی جهان رو ببین، این تو رو از تمرکز وسواس دور میکنه. دلزدگی و یک نواختی، بی‌عملیش چیه؟ دلزده شدی دیگه. اصلا یکی از بچه‌ها بود گفتش که من به بی‌ترحمی رسیدم ولی از اون ور دیوار افتادم، دیگه میلم بهش کاری نمیکشه. دلزده‌ام، از جهان دلزده‌ام، از خودم دلزده‌ام، از اطرافیانم دلزده‌ام، اصلا حوصله هیچ رو ندارم، حتی غذا هم دیگه به زور میخورم. یک نواخت شده همه چی. اینجا کنجکاوی و کاوش پیچیدگی‌های جهان به طور مغرضانه میتونه بی‌عملی خوبی باشه. خودت برو در دسترس کیهان قرار بده. برو توی بیابون شب و اونجا بمون، ببین میتونی تا صبح رو با دلزدگی و بی‌حوصلگی و یک نواختی بگذرانی. وقتی ابزارگراقت اومد تو دهنت، اون موقع متوجه میشی که نه، کیهان اونقدر ناشناخته است، اونقدر پیچیدگی در خودش داره که جایی برای یک نواختی باقی نمیذاره. اون قرآن میگه من یاد گرفتم که هر بار با پیچیدگی‌های ناشناخته مواجه میشوم، شگفت زده بشوم و بگویم که ایدون با دنقان اهل معرفت دیگه. اگر قرار باشه به بی‌ترحمی باشه، دلزده بشه نسبت به همه چیز، دیگه نه، که با هر پدیده‌ای که مواجه میشم بهت زده میشم، گم چنین باد این شگفتی ادامه داشته باشه، شگفت زده بشم. دقت میکنی؟ این شگفتی رو یه جور ستایش میکنه. همین یعنی چی؟ یعنی بی‌عملی، یعنی دسته جدیدی از فیوضات عقاب رو تشکیل‌گیری بکنی. بعد برای دلزدگی شروع به کاری جدید بکنی با حیرت و کنجکاوی. یا خستگی بچه‌ها. بی‌عملی خستگی چیه؟ یک تعجیل ساختگی. مثلا مثل چی؟ مثلا یه دوش سریع گرفتن حال و انرژی شما رو تکون میده. یا مثلا من یادمه صبح حال نداشتیم بریم مدرسه، الکی همچون یه رو دیرتر ساعت و زنگ میذاشتیم، هم باعث میشد یه خورده بیشتر بخوابیم، هم که یه خورده دیر بشه که بعد وقتی بیدار میشیم دیگه با عجله دیگه تند خودمون رو آماده کنیم خواب به زور از کلمون بپره. عجله رو خلق میکردیم. این باعث میشد که خواب آلودگی، خستگی از تنمون در میره. اما یه نکته، بعد از مدتی این کار هوشش رو از دست میداد. من یادم دیگه از مرتبه به بعد جواب نمیداد برامون. چند بارم کلا خواب موندیم، مثلا مدرسه نرفتیم مثلا. یا یادمه که یک بار حتی سر امتحان من به فاک رفتم. سر امتحان من نزدیک 40 دقیقه اینا دیر رسیدم که ناچار شدم مادرمو ببرم، دوره راهنمایی بودی. اینو من مرور دوباره کرده بودم، چقدر عجیب بود. هوا بارونی بود، مادرم وساطت کرد وگرنه نمیذاشتم. بعد مدیر حالا دیگه ول نمی‌کنه، میگه نه 40 دقیقه گذشته فلان. معلممون داشت از اون بر رد میشد، گفت نعمتی تو الان اومدی فلان، چی شد؟ گفتم خواب موندم. بعد اومد وساطت کرد به مدیر، گفتش که آقا حساب بیاد آقا این شاگرد رنگ کلاس ماسی تابلو بازی بود. خلاصه امتحان رو دادیم، به خیری گذشت. سوال اینه چرا این بی‌عملی هوشش رو از دست داد؟ دائما همینو تکرار میکردم. هر روز صبح یه رو دیرتر بیدار میشدم، دیرتر از زمان مقرر، که یک عجله تصنعی رو ساخته باشم که باعث بشه اون شوک به کالبد انرژیم وارد بشه که خواب‌آلود نباشم، خستگی تو تنم نباشه. کجای کار میلنگید بچه‌ها؟ ایراد کار کجاست؟ کی میخواد بگه؟ آفرین. تبدیل به عمل شده بود، تبدیل به عمل یا عادت شده بود. این نکته رو ستاره بزنیم. دیگه حالا فراموش کردم بگم، قبلا گفتم حالا جهت مرور میگم. بی‌عملی تا زمانی گوش داره و کار میکنه که تبدیل به عادت نشه.
به محض اینکه تبدیل به عادت شد میشه فرمان بیگانه. ذهن همه چی رو به دست میگیره. به خصوص توی رویابینی خیلی این قضیه اهمیت داره. طرف میگه آقا دیگه این ترفند برام کار نمیکنه. چرا؟ چون بیعملی به عمل تبدیل شده. هوشش رو از دست داده. دقت میکنی؟ مثلا از یکی دل زده میشیم بریم سراغ یه آدم جدید. بله اینم یه بیعملیه. انسان‌های عادی به طور ناخودآگاه از این بیعملی‌ها در چنته دارن. اتفاقا دارن دیگه بعضیاشون، که البته دوباره بعضیا این بیعملی رو به عمل تبدیل کردن. مثلا دیدید دیگه عشق‌های مجازی یکی پس از دیگری ریپلیس میکنن. ماهی یه بار عشقش رو عوض میکنه. این دیگه تبدیل به عمل شده، تبدیل به عادت شده، هوشش رو از دست داده. اولین بار اوکی بوده ولی دوباره تکرارش کرده. دیگه فرمان بیگانه است، تبدیل به انرژی خواری میشه. تفاوت عمل و عادت اینجا و بیعملی چیه؟ به لحاظ انرژیایی عمل انرژی خواری میکنه از تو، بیعملی انرژی زایی میکنه. ترجمه میکنی چی میگم؟ بیعملی ترس چیه بچه‌ها؟ ترس شدید. یکی از بچه‌ها قبلا سوال کرده بود. تسلیم و بیخیالی مثلا، یا باز خنده جنون ارادی، جایی که دونخوان مثال میزنه برای کارلوس کاستاندا، میگه مثلا دست تو محکم بکوب به رانت و خنده جنون رو سر بده. یا مشاوره با مرگ. هیچ چیزی فراتر از مرگ نیستش. مشاوره با مرگ ترست رو خفه میکنه. یا اینکه مثلا یه فرمان صادر کنی، بگی اینجا توهم است، به خصوص توی رویابینی که دچار ترس میشی، اینجا توهم است، بلند داد میزنی. یا توی زندگی روزانه کاغذ برمیداری با ماژیک بزرگ مینویسی روش اینجا توهم است. یا در قبال اون قضیه عشق، مثلا تو احمق هستی، مثلا به خودت میگی تو احمق هستی، برچسب میچسبونی به دیوار اتاقت. صبح که از خواب بیدار میشی اولین پیامی که ببینی همینه، به یادت میاد. میگه راست میگه. این تبدیل به فرمان عقاب میشه از مرتبه بعد. تو از اون توهم قبلیه نجات میده، هرچند تو وارد توهم جدید میکنه، ولی توهم جدید دیگه قدرت قبلیه رو نداره. اولیه اسیر میکنه آدمو. فقط باید از اون حفره بیگانه فرار کرد، از اون تله بیگانه باید گریخت. یا دوباره مثلا بازی کودکانه. بعدا منم که دچار ترس میشم، به خصوص جلسات رویابینی، حالا تو جهان فیزیکی هم همینطوره، بازی کودکانه را میندازم. همین رقص اقتدار من در واقع روی بیعملی من میشه، در من قدرت تولید میکنه، منو از اون فاز ترس و وحشت جدا میکنه. از تسلیم و بیخیالی بیعملی خوبیه براش. شجاعت ساختگی. بله خیلی خوب بچه، بس رو تا همینجا نگه دارید. ما بقیه مثال ها رو موکول میکنم به ویدیوهای بعدی. لایک و ساب و کامنت یادتون نره دیگه، مثل همیشه. ممنون از شما.